This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. تمرین 54. Exercise 54. جاهای خالی را پر کنید. Fill in the blanks. شما کی او را دیدید؟ شما کی او را دیدید؟ او معمولاً چه روزهایی به دیدن مادرش می رود؟ او معمولاً چه روزهایی به دیدن مادرش می رود؟ ما فردا عصر با آقای صفا به سینما می رویم. ما فردا عصر با آقای صفا به سینما می رویم. قبل از من چه کسی را دیدید؟ قبل از من چه کسی را دیدید؟ من پدر بزرگ شما را چند سال قبل در اصفهان دیدم. من پدر بزرگ شما را چند سال قبل در اصفهان دیدم. اندازه یقه شوهرتون چنده؟ اندازه یقه شوهرتون چنده؟ امروز 24 خرداد 1361 هجری شمسی است. امروز 24 خرداد 1361 هجری شمسی است. فردا صبح نیم کیلو عسل از مغازه برادرتان می‌خریم. فردا صبح نیم کیلو عسل از مغازه برادرتان می‌خریم. امروز بعد از نهار شما و برادرتان را در خانه دوستم می‌بینم. امروز بعد از نهار شما و برادرتان را در خانه دوستم می‌بینم. مادر بزرگ شما چند سال دارد؟ مادر بزرگ شما چند سال دارد؟ او نصف غذایش را به من می‌دهد. او نصف غذایش را به من می‌دهد. او نصف غذاش رو به من میده. او نصف غذاشو به من میده.